روی کار آمدن محمد رضا شاه پهلوی. 1. جانشینی پس از تبعید رضا شاه شهریور 1320. اشغال ایران توسط متفقین. در شهریور 1320 مصادف با 1941 میلادی به دنبال آغاز جنگ جهانی دوم و به دلیل سیاست‌های رضا شاه مبنی بر بی‌طرفی و تمایل به آلمان نازی و همچنین نیاز متفقین یعنی شوروی و بریتانیا به استفاده از مسیر ایران برای ارسال کمک به شوروی، ایران توسط نیروهای متفقین، شوروی از شمال و بریتانیا از جنوب اشغال شد. انتخاب محمد رضا پهلوی. پس از تبعید رضا شاه، متفقین گزینه‌های مختلفی را برای جانشینی بررسی کردند، از جمله بازگرداندن قاجارها یا حتی جمهوری. اما در نهایت با پیشنهاد محمد علی فروغی نخست وزیر وقت و موافقت متفقین، محمد رضا پهلوی که ولیعهد بود به سلطنت رسید. او در 26 شهریور با حضور در مجلس شورای ملی برای حفظ اصول قانون اساسی و مشروطیت سوگند یاد کرد. 2. تثبیت و تحکیم قدرت پس از کودتای 28 مرداد 1332. دوران تضعیف قدرت شاه. پس از به سلطنت رسیدن در سال 1320، محمد رضا شاه در سالهای اولیه قدرت چندانی نداشت. کشور در اشغال متفقین بود و فضای نسبتاً باز سیاسی شکل گرفته بود که به رشد احزاب و جریان‌های مختلف سیاسی منجر شد. در این دوره قدرت بیشتری در دست نخست وزیران و مجلس بود. اما با آغاز جنبش ملی شدن صنعت نفت و روی کار آمدن دکتر محمد مصدق به عنوان نخست وزیر در سال 1330، مبارزه‌ای برای کنترل دولت بین شاه و مصدق شکل گرفت. مصدق به دنبال محدود کردن قدرت شاه در چارچوب قانون اساسی بود و در این راستا تا حد زیادی موفق شد. جریان مصدق به مجموعه تحولات سیاسی، اجتماعی و اقتصادی در ایران به رهبری دکتر محمد مصدق، نخست وزیر وقت ایران، در اوائل دهه 1330 شمسی مصادف با اوائل دهه 1950 میلادی اشاره دارد. مهمترین بخش این جریان نهضت ملی شدن صنعت نفت ایران بود. مهمترین جنبه‌های جریان مصدق عبارتند از ملی شدن صنعت نفت. این برجسته‌ترین و مهمترین اقدام مصدق بود. پیش از آن، شرکت نفت ایران و انگلیس، بعدها بریتیش پترولیوم یا BP، کنترل کامل صنعت نفت ایران را در اختیار داشت و سود هنگفتی به دست می آورد، در حالی که سهم ایران بسیار ناچیز بود. مصدق و جبهه ملی با طرح ملی شدن صنعت نفت به دنبال بازپسگیری حاکمیت ایران بر منابع نفتی خود و استفاده از درآمدهای آن برای توسعه کشور بودند. این اقدام به بحران نفتی با بریتانیا و تحریم نفتی ایران منجر شد. مبارزه با استعمار و استبداد. مصدق یک ملیگرا و قانونگرا بود که به حاکمیت ملی و نقش پررنگ مردم اعتقاد داشت. او در برابر نفوذ و دخالت قدرت‌های خارجی به ویژه بریتانیا در امور داخلی ایران مقاومت می‌کرد و معتقد بود که شاه باید سلطنت کند نه حکومت. این رویکرد او را در مقابل محمد رضا شاه پهلوی قرار داد و به چالش‌های سیاسی و در نهایت به درگیری با دربار و قدرت‌های خارجی انجامید. اصلاحات اجتماعی و اقتصادی. دولت مصدق تلاش‌هایی برای اصلاحات اقتصادی و اجتماعی از جمله برنامه‌های رفاه اجتماعی، اصلاحات ارضی و افزایش مالیات‌ها شامل مالیات بر اجاره زمین انجام داد. در سال 1332 پس از دوره‌ای کشمکش بین شاه و مصدق با حمایت و هدایت سازمان‌های اطلاعاتی بریتانیا MI6 و آمریکا CIA، کودتایی علیه دولت مصدق صورت گرفت. این کودتا در 2 مرحله انجام شد. در مرحله اول در 25 مرداد، اولین تلاش برای کودتا به دلیل مقاومت مردم و نیروهای وفادار به مصدق شکست خورد.
شاه از ایران خارج شد و به بغداد و سپس به روم گریخت و با شکست مواجه شد. اما در نهایت به دلیل ملی شدن صنعت نفت و نگرانی‌های بریتانیا و آمریکا از نفوذ کمونیسم در ایران، با وجود اینکه مصدق ضد کمونیست بود، در مرحله دوم در 28 مرداد با سازماندهی مجدد و حمایت عوامل داخلی و خارجی، ایالات متحده و بریتانیا با همکاری عناصر داخلی کودتایی را با نام عملیات آژاکس یا عملیات چکمه سازماندهی کردند که به سقوط دولت مصدق در تاریخ 28 مرداد ماه 1332 مصادف با 19 اوت 1953 منجر شد. سازمان سیا و MI6 با پرداخت پول به برخی از اراذل و اوباش مانند شعبان بیمخ، پری بلنده و دار و دسته افراد بدنام، نظامیان و نمایندگان مجلس، اقدام به زمینه‌سازی و سازماندهی تظاهرات و شورش‌های علیه دولت مصدق کردند. از جمله حمله اوباش به منزل مصدق بود که منجر به دستگیری مصدق و غارت منزل وی شد. با پیروزی کودتا، محمد رضا شاه پهلوی به ایران بازگشت و قدرت را به طور کامل در دست گرفت. جریان مصدق نمادی از مبارزه ایران برای استقلال اقتصادی و سیاسی و ناسیونالیسم در برابر قدرت‌های خارجی است که پیامدهای عمیقی بر تاریخ معاصر ایران داشت. پس از این کودتا محمد رضا شاه پهلوی به قدرت بازگشت و مصدق دستگیر، محاکمه و به حبس و سپس حصر خانگی محکوم شد. محمد رضا شاه پهلوی فرمانی را برای عزل مصدق و انتصاب سرلشکر فضلالله زاهدی به عنوان نخست وزیر صادر کرد. محمد مصدق پس از دستگیری، محاکمه و به 3 سال زندان محکوم شد و پس از آن تا پایان عمر در تبعید در روستای احمدآباد کرج به سر برد.